ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان ارجمند ما یاد دارند که در گفتار پیشین سیاوش بر آتش گذشت و پاکی و بیگناهی خیش را ثابت کرد. بعد از آن کاووس برآشفت و سودابه را پیش خواند و گفت که به پاداش گناهانش سر او لایق دار است و مصلحت این شد که سر او را به دار آویزند. اما شبستانیان نعره برداشتند و سیاوش میانجی شد تا شاید سودابه پشیمان شود. کاووس راضی شد و سیاوش سودابه را به سرای برد. اما سودابه دیگر باره با شاه کاووس جادویی ساخت تا سیاوش را به بدکاری آگنده سازد. در این میان شاه کاووس آگاهی یافت که افراسیاب با 100,000 نبرده سواران تورانی آمده است. با موبدان مشورت کرد و دست اول خواست خود به جنگ افراسیاب برود. اما سیاوش از این حال پراندیشه گشت و به دل گفت که از شاه کاووس دعوای نبرد با افراسیاب کند تا شاید از سودابه و گفتگوی پدر رهایی یابد. کاووس از این میدان طلبی سیاوش خرسند شد و ساز و برگ کارزار را برایش آماده ساخت. پدر و پسر همدیگر را کنار گرفتند. چون ابر بهار گریستند و سیاوش سوی زابلستان رفت و با رستم دستان چند شادمانی کرد. افراسیاب آگاه شد که سپاه گران از ایران آمده است که سپهبد آن سیاوش و سپهکش آن رستم پیلتن است و میان ایشان 2 جنگ گران کرده شد. سیاوش از بلخ لشکر فرستاد. سپهرم با سپاهش گریزان نزد افراسیاب آمد. سیاوش چون به بلخ آمد به نام شاه یکی نامه فرمود. کاووس شاه به نامه پاسخ نوشت و از پیروزی سیاوش شکرگزاری کرد و فرمود که هیچ به جنگ جستن شتاب نکند تا آنکه افراسیاب خود به جنگ در نیاید. در این میان گرسیوز بر شاه توران رسید و سخنهای تلخ گفت که سیاوش به بلخ آمده است. افراسیاب از این سخنها برآشفت که انقریب میان گرسیوز را بریده بود. افراسیاب فرمان داد که هزاران نامداران را بخوانند و کار بزم را سازند و هم از سوغد را آرایش چین نهند. اما چون چشم آفتاب از چشمها مستور شد، وقتی آرامش و خواب آمد و افراسیاب به جامه خواب بغلتید.
و حالیه دنباله داستان را بشنوید. گویندگان بازار صابر، گلنسا زمانی، ساربان و کمینه. خواب دیدن افراسیاب و ترسیدن. چو یک بهره بگذشت از تیره شب، چنان چون کسی کان بلرزد به تب. خروش برآمد ز افراسیاب، بلرزید بر جای آرام و خواب. فگند از سر تخت خود را به خاک، برآمد ز جانش آتشی سهمناک. پرستندگان تیز برخاستند، به هر سو یکی غلغل آراستند. چو آمد به گرسیوز ناگهی، که شد تیره آیین شاهنشهی. به تیزی بیامد به نزدیک شاه، ورا دید خفته بر آن خاک راه. به بر در گرفتش بپرسید از اوی، که این داستان با برادر بگوی. چنین داد پاسخ که پرسش مکن، مگوی این زمان هیچ با من سخن. بدان تا خیرت باز یابم یکی، به بر گیر و سختم بگیر اندکی. زمان برآمد چو آمد به هوش، جهان دید با ناله و با خروش. نهادند شمع و برآمد به تخت، همی بود لرزان چو شاخ درخت. بپرسید گرسیوز نامجوی، که بگشای لب این شگفتی بگوی. چنین گفت پرمایه افراسیاب، که هرگز کسی این نبیند به خواب. چنان چون شبی تیره من دیدم، ز پیر و جوان نیز نشنیدم. بیابان پر از مار دیدم به خواب، زمین پر ز گرد آسمان پر عقاب. زمین خشک شاخ که گفتی سپیر، بدان تا جهان بود ننمود چیر. سراپرده من زده بر کران، به گردش سپاه ز کنداوران. یکی باد برخاسته پر ز گرد، درفش مرا سرنگونسار کرد. برفتی ز هر سو یکی رود خون، سراپرده و خیمه گشتی نگون. و زین لشکر من فزون از شمار، بریده سران و تن افکنده خار. سپاه از ایران چو باد دمان،
چی نیزه به دست و چی تیر و کمان. همه نیزه هاشان سر آورده بار، وزان هر سوار سر در کنار. بر تخت من تاختندی سوار، سیه پوش و نیزه وران 100,000. برانگیختندم ز جای نشست، همی تاختندی مرا بسته دست. نگه کردمی نیک هر سو بسی، ز پیوسته پیشم نبودی کسی. مرا پیش کاووس بردی دمان، یکی باد سر نامور پهلوان. یکی تخت بودی سرش نزد ما، نشسته بران گرد کاووس شاه. جوان دو رخساره مانند ما، نشسته بودی نزدی کاووس شاه. 2 هفتش نبودی همه سال پیش، چو دیدی مرا بسته در پیش خیش. دمیدی به کرداری غرنده میغ، میانم بدون نیم کردی به تیغ. خروشیدم من فراوان ز درد، مرا ناله و درد بیدار کرد. بدو گفت گر سیوس این خواب شاه، نباشد بجز کامه نیک خواه. همه کام دل باشد و تاج و تخت، نگون گشته بر بدسگالی تو بخت. گزارنده خواب باید کسی، کز این دانش اندیشه دارد بسی. بخوانیم بیدار دل موبدان، ز اخترشناسان و از بخردان. پرسیدن افراسیاب موبدان را از خواب خود. کسانی که زین دانش آگه بودند، پراکنده یا بر در شه بودند، شدند انجمن بر در شهریار، بدان تا چرا کردشان خواستار. بخواند و سزاوار بنشاند پیش، سخن راند با هر یک از کم و بیش. چنین گفت با نامور موبدان، به اخترشناسان و هم بخردان، که این خواب و گفتار من در جهان، کسی نشنود آشکار و نهان. یکی را نمانم سر و تن به هم، اگر زین سخن بر لب آرند دم. ببخشیدشان بیکران زر و سیم، بدان تا نباشد کسی زو به بیم. وزان پس بگفت آنچه در خواب دید. چو موبد ز شاه آن سخنها شنید، بترسید و از شاه زنهار خواست، که این خواب گفتن نیاریم راست. مگر شاه با بنده پیمان کند، زبان را به پاسخ گروگان کند. که از این در سخن هرچه داریم یاد، گشاییم بر شاه و
یابیم داد. به زنهار دادن زبان داد شاه، که از آن بد از ایشان نبیند گناه. زبان آوری بود بسیار مغز، که او برگشادی سخنهای نغز. چنین گفت که ای پادشاه جهان، کنم آشکارا به تو برنهان. به بیداری اکنون سپاهی گران، از ایران بیاید دلاور سران. یکی شاهزاده به پیش اندرون، جهان دیده با او بسی رهنمون. که بر اخترش بر کسی نیست شاه، کند بوم و بر را به ما بر تباه. اگر با سیاوش کند شاه جنگ، چو دیبه شود روی گیتی برنگ. ز ترکان نماند کسی را به گاه، غمی گردد از جنگ او پادشاه. وگر او شود کشته بر دست شاه، به توران نماند سر و تخت و گاه. سراسر پرآشوب گردد زمین، ز بهر سیاوش به جنگ و به کین. بدانگاه یاد آیدت راستی، که ویران شود کشور از کاستی. جهاندار اگر مرغ گردد به پر، بر این چرخ گردان نیابد گذر. بر این سان گذر کرد خواهد سپهر، گهی پر ز خشم و گهی پر ز مهر. غمی شد چو بشنید افراسیاب، نکرد ایچ بر جنگ جستن شتاب. به گرسیوز آن رازها برگشاد، نهفته سخنها همی کرد یاد. که گر من به جنگ سیاوش سپاه، نرانم نیاید کسی کینه خواه. نه او کشته آید به جنگ و نه من، برآساید از شر و شور انجمن. نه کاووس خواهد ز من نه ز کین، نگردد پرآشوب یک سرزمین. به جای جهان جستن و کارزار، مبادم به جز آشتی هیچ کار. فرستم به نزدیک او سیم و زر، هم از تاج و تخت و فراوان گهر. منوچهر گیتی نبخشید راست، همان بهره خویشتن کم بخواست. زمینی که بخشوده بودم ز پیش، از آن نیز کوته کنم دست خویش. سپارم به ایرانیان سر به سر، نباشد بر این بوم ما را گذر. مگر کین بلاها ز من بگذرد، که ترسم روانم فرو پژمرد. چو چشم زمانه بدوزم به گنج، سزد گر سپهرم ندارد به رنج. نخواهم زمانه جز آن کو بهشت، چنان رست باید
افراسیاب با مهتران. چو بگذشت نیمه ز گردان سپهر، درخشنده خورشید بنمود چهر. بزرگان به درگاه شاه آمدند، پرستنده و با کلاه آمدند. یکی انجمن ساخت از بخردان، هوشیوار و کارآزموده سران. بدیشان چنین گفت از روزگار، نبینم همه برجز از کارزار. بسی نامداران که بر دست من، تبه شد به جنگ اندرون انجمن. بسا شارسان گشت بیمارسان، بسا گلستان نیز شد خارسان. بسی راه کان رزمگاهی من است، به هر سو نشانی سپاهی من است. ز بیدادی پادشاهی جهان، همه نیکویی ها شود در نهان. نزاید به هنگام در دشت گور، شود بچه باز را دیده کور. ببرد ز پستان نخچیر شیر، شود آب در چشمه خویش قیر. شود در جهان چشمه آب خشک، ندارد بنافه درون بوی مشک. ز کژی گریزان شود راستی، پدید آید از هر سوی کاستی. مرا سیر شد دل ز جنگ و بدی، همه جست خواهم رهی ایزدی. کنون دانش و داد باز آوریم، بجای غم و رنج ناز آوریم. برآساید از ما زمان جهان، نباید که مرگ آید از ناگهان. دو بحر جهان زیر پای من است، به ایران و توران سرای من است. نگه کن که چندین ز کنداوران، بیارند و هر سال بازیگران. گریدون که باشید هم داستان، بر رستم فرستم یک داستان. دری آشتی با سیاوخش نیز، بکوبم فرستم ز هر گونه چیز. سران یک به یک پاسخ آراستند، همه خوبی و آشتی خواستند. که تو شهریاری و ما چون رهی، بران دل نهاده که فرمان دهی. همه باز گشتند سر پر ز داد، نیامد کسی را غم و رنج یاد. بگر سیوز آنگه چنین گفت شاه، که بپسیج کار و بپیمای راه. بزودی بساز و بره بر میست، ز لشکر گزین کن سوار دویست. به نزد سیاوخش برخاسته،
ز هر چیز گنج بیاراسته، ز اسپان تازه به زرین ستام، ز شمشیر هندی به زرین نیام، یکی تاج پرگوهری شاهوار، ز گستردنی 100 شتروار بار. غلام و کنیزک ببر هم دویست، بگویش که با تو مرا جنگ نیست. بپرسش فراوان با او بگوی، که ما سوی ایران نکردیم روی. ز چین تا لبی رود جیحون مراست، بسوخدیم و این پادشاهی جداست. همان است کز تور و سلمی دلیر، زبر شد جهان آن کجا بود زیر. ز ایرج که بر بیگنه کشته شد، ز مغز دلیران خرد گشته شد. ز ایران و توران جدایی نبود، که با جنگ و کین آشنایی نبود. ز یزدان بران گونه دارم امید، که آورد روزی خرام و نوید. برانگیخت از شهر ایران تو را، کند مهربان بر دلیران تو را. به وقتی تو آرام گیرد جهان، شود جنگ و ناخوبی اندر نهان. چه گر سیوز آید به نزدیک تو، بیاراید آن رای باریک تو. چنان چون بگاهی فریدون گرد، که گیتی به بخشش به گردان سپرد. ببخشیم و آن رای باز آوریم، ز جنگ و ز کین پای باز آوریم. تو شاهی و با شاه ایران بگوی، مگر نرم گردد سری جنگ جوی. سخنهای نیکو ابا پیلتن، بگوی و بس داستانها بزن. به نزدیک او همچنان خواسته، ببر تا شود کار آراسته. جز از تخت زرین که او شاه نیست، تنی پهلوان از دری گاه نیست. نزد سیاوش. بیاورد
گر سیوز آن خواسته، که روی زمین زان شد آراسته. دمان تا لب رود جیحون رسید، ز گردان فرستاده برگزید. بدان تا رساند به شه آگهی، که گر سیوز آمد ابا فرهی. به کشتی به یک روز بگذاشت آب، بیامد سوی بلخ هم در شتاب. فرستاده آمد به نزدیک شاه، بگفتش که گر سیوز آمد ز راه. سیاوش گوی پیلتن را بخواند، و زین داستان چند گونه براند. چو گر سیوز آمد به نزدیک شاه، بفرمود تا برگشودند راه. سیاوش ورا دید و بر پای خواست، بخندید بسیار و پوزش بخواست. ببوسید گر سیوز از دور خاک، رخش پر ز شرم و دلش پر ز باک. سیاوخش بنشاندش زیر تخت، ز افراسیابش بپرسید سخت. چو بنشست گر سیوز و گاه نو، بدید و سر و افسر و شاه نو. به رستم چنین گفت کافراسیاب، چو از تو خبر یافت اندر شتاب. یکی یادگاری به نزدیک شاه، فرستاده بوده است با من براه. بفرمود تا هدیه برداشتند، به پیش سیاوخش بگذاشتند. ز دروازه شهر تا بارگاه، درم بود و اسب و غلام و سپاه. کس اندازه نشناخت آن را که چند، ز دینار و از تاج و تخت بلند. غلامان همه با کلاه و کمر، پرستنده با یاره و طوق زر. پسند آمدش سخت و بگشاد روی، نگه کرد و بشنید گفتار اوی. تهمتن بدو گفت یک هفته شاد، بباشیم تا پاسخ آریم یاد. بدین خواهش اندیشه باید بسی، همان نیز پرسیدن از هر کسی. چو بشنید گر سیوز پیش بین، زمین را ببوسید و کرد آفرین. یکی خانه او را بیاراستند، به دیبا و خالیگران خواستند. سیاوخش با رستم پیلتن، برفتند دور از بر انجمن. نشستند بیدار هر دو به هم، سگالش گرفتند در بیش و کم. از آن کار شد پیلتن بدگمان، کز آن گونه گر سیوز آمد دمان. طلایه به هر سو برون تاختند، چنان چون ببایست پرداختند. سیاوش ز رستم بپرسید و گفت، که این راز بیرون کشیم از نهفت. که این آشتی جستن از بهر چیست، نگه کن که تریاک این زهر چیست. ز پیوسته خون و نزدیک اوی، ببین تا کدامند صد نامجوی. گر افگان فرستد به نزدیک ما، کند روشن این رای تاریک ما. نبینی که از ما غمی شد ز بیم، همی طبل کوبد به زیر گلیم. چو این کرده باشیم نزدیک شاه، فرستاده باید یکی نیک خواه. برد نزد او زین سخن آگهی، مگر مغز او آید از کین تهی. چنین گفت رستم که این است رای، جز این روی پیمان نیاید بجای.
پیمان کردن سیاوش با افراسیاب. به شبگیر گر سیوز آمد به در، به سر بر کلاه و ببسته کمر. بیامد به پیش سیاوش زمین، ببوسید و بر شاه کرد آفرین. سیاوش بدو گفت چون بود دوش، ز لشکرگهی گشت و چندین خروش. و از آن پس چنین گفت که از کار تو، پراندیشه بودم ز گفتار تو. کنون رای هر دو بدان شد درست، که از کین همه دل بخواهیم شست. تو پاسخ فرستی به افراسیاب، که از کین تهی کن سر اندر شتاب. کسی کو نبیند سرانجام بد، ز کردار بد بازگشتن سزد. دلی کز خرد گردد آراسته، چو گنجی بود پرزر و خواسته. اگر زیر نوش اندرون زهر نیست، دلت را ز رنج و زیان بهر نیست. چو پیمان همی داشت خواهی درست، تنی صد که پیوسته خونی توست. ز گردان که رستم بداند همه، کجا نامشان بر تو خواند همه. بری من فرستی بر رسم نوا، که باشد به گفتار تو برگوا. و دیگر از ایران زمین هرچی هست، که آن شهرها را تو داری به دست. بپردازی و خود به توران شوی، ز جنگ و ز کیناوران بغنوی. نباشد جز از راستی در میان، نباید بودن چون پلنگی ژیان. فرستم یکی نامه نزدیک شاه، مگر باشتی باز خواند سپاه. برافگند گر سیوز اندر زمان، سوار به کردار بادی دمان. بدو گفت خیره منه سر به خواب، برو تازیان نزدی افراسیاب. بگویش که من تیز بشتافتم، کنون هرچی جستم همه یافتم. گر افغان همی خواهد از شهریار، چو خواهی که برگردد از کارزار. فرستاده آمد بدادش پیام، ز شاه و ز گرسیوزی نیکنام. چو گفتی فرستاده بشنید شاه، فراوان بپیچید و گم کرد راه. به دل گفت 100 تن ز خویشان من، گر دونک گم گردد از انجمن. شکست اندر آید بر این رزمگاه، نباشد بر من کسی نیک خواه. وگر گویم از من گر افغان مجوی، دروغ آیدش سر به سر گفتگوی. فرستاد باید بری او نوا، اگر بی گر افغان ندارد روا. مگر کین بلاها ز من بگذرد، خردمند باشم به از بی خرد. بران سان که رستم همه نام برد، ز خویشان نزدیک 100 برشمرد. سوی شاه ایران فرستادشان، بس خلعت و نیکویی دادشان. بخارا و سغد و سمرقند و چاچ، سپیجاب و آن کشور و تخت عاج.
تهی کرد و شد با سپه سوی گنگ، بهانه نجست و فریب و درنگ. چو از رفتنش رستم آگاه شد، روانش ز اندیشه کوتاه شد. بیامد به نزد سیاوش چو گرد، شنیده سخنها همه یاد کرد. بدو گفت چون کارها گشت راست، چو گر سیوزر باز گردد رواست. بفرمود تا خلعت آراستند، سلیح و کلاه و کمر خواستند. یکی اسپ تازی به زرین ستام، یکی تیغ هندی به زرین نیام. چو گر سیوز آن خلعتی شاه دید، تو گفتی مگر بر زمین ماه دید. بشد با زبانی پر از آفرین، تو گفتی همه در نوردد زمین. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.